سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزان. امیدوارم حالتون خوب باشه. به یک چپتر دیگه از کتاب فوکس آن وکابولری خیلی خیلی خوش اومدید. بنده دشتبان هستم، مدرس آیلتس و کانال یوتیوب من dashtban.englishclub هست. لطفا اگر این آموزش براتون مفید هست سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا از آپلود شدن ویدیوها مطلع بشید و حتما به دوستای خوبتون که به این آموزش نیاز دارن هم اطلاع رسانی کنید. قراره که چپتر 3 از یونیت 2 رو با هم بررسی کنیم با عنوان Did you have trouble getting up this morning؟ یعنی آیا امروز صبح وقتی از خواب بیدار می شدید مشکل بیدار شدن داشتید؟ Actually I did. خب warm up questions رو با هم بررسی می کنیم. به این سوالا فکر می کنیم، سعی می کنیم بهش جواب بدیم چون باعث میشه که ما برای ریدینگ آماده تر بشیم. Question number 1. When you were a teenager, did you have trouble getting along with your parents? خب وقتی که نوجوان بودید آیا با والدینتون سخت کنار می اومدید؟ دقت کنید که have trouble بعدش ing form میاد. Okay. So have trouble getting along کلا ترکیب get along with یعنی کنار آمدن با کسی. For example, I get along well with my parents or I don't get along well with my parents. میتونید کلمه well رو هم کنارش اضافه کنید و میتونید حتی کلمه along رو هم نگیم، بگیم get on with. خب question number 2. In high school, what was your attitude towards studying and hobbies? وقتی که بچه مدرسه‌ای بودید، نوجوان دبیرستانی بودید، اتیتیودتون نسبت به studying and hobbies چی بوده؟ یعنی آیا زیاد درس میخوندید، کم هابی داشتید یا برعکس کم درس میخوندید هابیتون زیاد بوده؟ attitude همیشه حرف اضافهش toward هست. معمولا ما we have attitude towards something. As a teenager, did you like to try out new things? Were you a risk taker? به عنوان یک تینیجر، اون زمانی که حالا تینیجر بودید، did you like to try out new things? Try out new things یعنی آزمایش کردن چیزهای جدید، امتحان کردن. معمولا try با out میاد، معنی آزمایش کردن. Try out new things. و آیا شما risk taker، آیا ریسک میکردید، risk taker بودید؟ And that's it. You know about this part. If you don't know the word, number 1, if you've seen or heard the word before but you're not sure of the meaning. Number 2, if you understand the word when you see or hear it in a sentence but you don't know how to use it in your own speaking or writing. Number 3, number 4, if you know the word and can use it in your own speaking and writing. خیلیاتون راجع به این اعداد و از من پرسین که خب حالا من اینا اعداد رو نوشتم بعدش باید چیکار کنم. ببینید دفعات repetition یا revision شما خیلی فرق میکنه. مثلا برای کلماتی که شماره 1 میذارید این کلمات باید خیلی بیشتر تکرار بشن تا بتونن تو ذهنتون اکتیو بشن. برای کلماتی که شماره 2 میذارید که مثلا یه جای دیدهشون ولی معنیشون رو مطمئن نیستید باید همچنان repetition و ریویژن زیاد باشه. برای کلمات 3 کمتر، کلمات 4 که عملا نیاز به هیچ گونه رپیتیشنی ندارن. بنابراین کاملا بستگی داره که شما which number you put next to these vocabularies. تارگت ورز های ما 24 تا هستن. توی این درس قراره که 24 تا کلمه خیلی خوب بخونیم. کلمات اکادمیکند، تقریبا ادوانسند همشون و شما اگر تو سپیکینگ یا رایتینگتون استفاده کنین جزء کلمات less common حساب میشه. So repeat after me and be careful about the pronunciation and also spelling. Number 1, aggravation, aggravation, alert, alert, alien, alien, caretaker, caretaker, caution, caution, circuit, circuit, consequence, consequence, constructive, constructive, deprivation, deprivation, enthusiasm, enthusiasm,
executive, executive, habit, habit, hobby, hobby, laboratory, laboratory, leisure, leisure, moody, moody, prompt, prompt, provisional, provisional, prune, prune, rehearse, rehearse, speculate, speculate, temper, temper, translate, translate, trim, trim. بسیار خوب. قرار نیست که معنی این کلمات رو با هم بررسی کنیم، بلکه بریم توی متن ببینیم که کلمات چه معنی دارن. پیشنهاد میکنم که قبل از اینکه به این تحلیل گوش بدید حتما یه دور خودتون متن رو بخونید و سعی کنید بدون چک کردن دیکشنری مخصوصا کلماتی که بولد هستن رو معنیشو حدس بزنید، چون به هر حال شما توی آزمونی که حالا آزمون هایی که در ارتباطشون هستید لزوما ممکنه معنی کلمات رو نداشته باشید. دقت کنید که این کتاب به درد رایتینگ خیلی میخوره. سعی کنید بعد از هر پاراگراف جملاتی که زیبا هستن رو هایلایت کنید و حتما تو رایتینگتون ازشون استفاده کنید. So, let's go. Paragraph 1. Think back to when you were entering high school. Did you have trouble getting up in the morning? Did your teacher think you were moody? Did your parents think you had turned into an alien? These changes in your behavior were probably because you were a teenager and your brain was playing havoc with your life. خب یک introduction هست، داره میگه که به زمانی فکر کنید که you were entering high school، داشتید وارد دبیرستان میشدید. Did you have trouble؟ همونجور که گفتم حرف بعد از trouble ما معمولا ing میاریم. اوکی، have trouble مثلا getting up in the morning. Did your teachers think you were moody؟ تیچرتون احتمالا فکر نمیکنن شما مودی. حالا تو مودی تو فارسی هم میگیم مودی یعنی امروز خوشحال فردا ناراحت. Did your parents think you had turned into an alien؟ اینجا alien به معنی strange person، یعنی یه فرد عجیب غریب. آیا والدینتون احیانا فکر نمیکنن شما تبدیل به یک فرد alien شدید؟ These changes که these برمیگرده به تمام اون سوالایی که قبلا پرسیدیم. یکی از راههایی که ما میتونیم کوهرنس جمله‌مون رو ببریم بالا، جملاتمون رو ببریم بالا، استفاده از در واقع ضمیر this و جمعش these. These changes in your behavior were probably because. ببینید نویسنده از کلمه probably استفاده کرده، یه جور hedging حساب میشه، یعنی که من مطمئن نیستم so I just used probably because you were a teenager and your brain was playing havoc with your life. اینجا یه اصطلاح was playing havoc with something. play havoc به معنی widespread destruction هست، یعنی یک آشوب خیلی بزرگ، یک نابودی خیلی زیاد داره با زندگیتون ایجاد میکنه. چی؟ مغزتون، برینتون به عنوان یک نوجوان داره خیلی اذیت میکنه. play havoc with your life. شما ترکیب play havoc with رو با چیزهای مختلف میتونید استفاده کنید، ولی معمولا اولش یه چیز میذاریم، مثلا مغز من داره با زندگیم بازی میکنه، یا مثلا نمیدونم یه آشفتگی که دارید این پلی هاوک رو تو زندگیتون ایجاد کرده. در هر صورت معمولا از ترکیب پلی هاوک with your life استفاده میکنه. خب بعد از این مقدمه میریم پاراگراف 2. Let's start with waking up in the morning. yه مثال میزنه، میگه که بذار همین امروز صبح ببینیم که در واقع let's start with waking up. Sorry, I said waking up in the morning. بیدار شدن در صبح رو شروع کنیم. This is often a source of conflict and aggravation for teenagers and parents. این موضوع، ببین دوباره this استفاده کرده. حالا توی متن ما بسیار استفاده از ضمیر this رو میبینیم که برمیگرده به جمله قبل و کوهرنس جمله رو میبره بالا و من از شما میخوام که
توی این سامری بعدیتون که میفرستید توی گروه لطفاً از ضمیر this بیشتر استفاده کنید. میگه این موضوع یعنی waking up in the morning شده a source of conflict and aggravation for teenagers and parents. یه منبعی، یک عاملی برای کنفلیکت. حالا من کلمه aggravation رو بلد نیستم، از کنفلیکت حدسش میزنم چون اند وسطشه. اور کنفلیکت یعنی تضاد، یعنی ناراحتی، یعنی چیز منفی. برای aggravation هم همون معنی رو میده، یعنی دعوا، کشمکش. for teenagers and parents. شاید حالا دقیقاً aggravation معنی دعوا هم نده ها، ولی من دارم حدس میزنم، مثلا نمیخوام تو دیکشنری چک کنم. کاملا مشخصه که این موضوعی که ساعت چند از خواب بیدار بشیم alright is a source of conflict and aggravation. میتونید با هم دیگه همیشه بگید و اصلا با هم حفظش کنید. مثلا بگید a source of conflict and aggravation. این بشه یک کالوکیشن، یک چانک زبانی که هر وقت من بخوام مثلا راجع به نوجوانا صحبت کنم بگم که for example a source of conflict and aggravation for teenagers and parents is و بعد عاملش رو بگم. In this case science is on teen side. حالا توی مورد science طرف نوجواناست. Researchers have found that the body's sleep-wake cycle is governed by something called a circadian clock. خب researchers فهمیدن که همیشه با researchers present perfect استفاده کنید چون این چیزی رو که در گذشته کشف کردند و ما تایم دقیقش هم نمیدونیم. یکی از کاربردهای present perfect همینه دیگه که it's about past but it's an indefinite time. خب اینها پیدا کردن یا کشف کردن که چرخه خواب و بیداری ما sleep wake cycleمون is governed by مجهوله، یعنی کنترل میشه به وسیله چیزی به نام circadian clock، ساعت فکر کنم بیولوژی ما. اوکی، حالا همه ما این circadian clock رو داریم. This determines when our body is ready to fall asleep and when it's ready to wake up. این چرخه ببین دوباره this استفاده کرده. این برمیگرده به circadian clock، مشخص میکنه کی بدن من آماده خوابیدنه، کی آماده بیدار شدنه. During the teenage years, the circadian clock shifts forward by 4 hours. حالا اتفاقی که میفته اینه که در طول سالهای نوجوانی این ساعت سرکیدین ما 4 ساعت شیفت فوروارد میکنه. مشخصه دیگه شیفت فوروارد زیاد. شیفت فوروارد یعنی میره جلو. For example, the child، حالا برای که موضوع رو بیشتر باز کنه اومده بعدش گذاشته for example که دقت کنید for example در واقع توصیف همون یا چی بگیم clarification جمله قبلی هستش. یه بچه‌ای که used to go to bed at 8:30 p.m. or rise at 6 a.m. now wants to stay up past midnight and sleeping until 10 a.m. حالا یه بچه‌ای که used to داشت، used to به معنی عادت داشتن در گذشته که ما این عادت رو بارها و بارها انجام میدیم. یه بچه‌ای که عادت داشت ساعت 8:30 بخوابه و بلند بشه ساعت 6، الان میخواد چیکار کنه؟ الان میخواد stay up past midnight تا نیمه شب بیدار بمونه و صبح ساعت 10 صبح بیدار بشه. یعنی وقتی که از بچگی میام نوجوانی اتفاق برامون میفته. This change دوباره از this استفاده شده. این تغییر puts teen sleep cycles out of sync with the sleep habits of the rest of their family. این تغییر باعث میشه که چرخه خواب بچه ها نوجوان ها out of sync بشه با، حالا اینا خودتون حدس بزنید، out of sync بشه با عادت خوابیدن بقیه خانواده. خب یعنی خارج از عادت بشه دیگه، یعنی نتونه مچ بشه. این sync در واقع خلاصه شده synchronization هست، یعنی مچ شدن با چیزی. وقتی که ما out of sync میشیم با یه چیزی یعنی از اون دایره، از اون چرخه خارج میشیم. خب اینجا به صورت علمی داره توضیح میده که چرا نوجوانا به اصطلاح بیشتر بیدار میمونن و صبح دیرتر بیدار میشن. خب if teens are forced to get up at the same time as everyone else, then they begin to build up a sleep debt. حالا یه حالت هشدار داره، میگه اگر
teens forced بشن، دقت کنید که فعلمون مجهول are forced to، یعنی یه نفر فورسشون کنه. که پسیو، استفاده از پسیو بسیار اکادمیک هست توی رایتینگ شما. مثلا بهتر ننویسید که if parents forced the teenagers، بهتر بنویسید if teens are forced to. حالا اگه مجبورشون کنیم بیدار بشن همزمان با بقیه at same time as everyone else, they begin to build up a sleep debt. شروع میکنن به اینکه به اصطلاح کمبود خوابشون زیاد میشه. build up اینجا به معنی چیزی که کم کم زیاد میشه. build up یه حالت gradual increase هستش. sleep debt هم که یه کلمه بسیار خوب به معنی کمبود خواب هست و دقت کنید که بهش هم خونده نمیشه، میگیم debt. Researchers speculate that this sleep deprivation may provide one explanation for why teens feel unable to concentrate at home or stay alert at school and are generally bad-tempered. خب researchers speculate کردن، حدس میزنیم. researchers چیکار کردن؟ کشف کردن، حدس زدن، پیدا کردن. به جایی که بگیم researchers believe that یا find that یا have found that، از کلمه speculate که خیلی کلمه خوبی هست، یعنی حدس زدن دیگه، فکر میکنن که این sleep deprivation، کمبود خواب، دقت کنید که نویسنده اینجا از یک کلمه دیگه استفاده کرده. به جای sleep debt برمیگرده به sleep debt، ولی از یک کلمه دیگه استفاده کرده، deprivation. may provide، بازم مطمئن نیست، ممکنه که یه توضیحی رو ایجاد کنه. provide an explanation که چرا. که رو دیگه بچه ها نمی نویسیم، مثلا اینجا that نباید مثل، اما why معنی که چرا میده. teens feel unable to concentrate at home، چرا بچه ها نمیتونن. اینجا unable بچه ها صفت هست، بعد از feel اومده. feel unable تمرکز کنن توی خونه، او stay alert یا alert بمونن، یعنی شاداب بمونن، هوشیار بمونن در مدرسه. are generally bad tempered، معمولا هم bad tempered دیگه، یعنی بد اخلاق. ما هم good tempered داریم، هم bad tempered داریم. خب lack of sleep also has serious consequences with respect to learning. حالا دوباره از یک کلمه دیگه استفاده کرد، lack of sleep. دقت کنید که یکی از راه‌هایی که من میتونم کوهرنسی پاراگرافمو ببرم بالا، استفاده از سینونیم کلمات هست. ببینید اینجا وقتی که میگه sleep debt، خب یعنی کمبود خواب. توی جمله بعد میگه sleep deprivation و البته از ضمیر this هم استفاده میکنه. سینونیم کلمه رو استفاده کرده، دایره لغت رو به اگزامینر نشون میدیم. lack of sleep دوباره برمیگرده به همون sleep debt یا sleep deprivation. و بعد از در واقع لینکر also استفاده کردیم، همچنین. پس یعنی من همچنان دارم راجع به lack of sleep صحبت میکنم که این خیلی عامل مهمی هست در افزایش کوهرنسی جملات. has serious consequences، یعنی خب consequence های زیاد داره، عواقب خیلی جدی داره. with respect to حرف اضافه است، یعنی در ارتباط با، مربوط با یادگیری. During sleep, we rehearse all of the learning from our day and assign it to long-term memory. حالا دوباره داره توضیح میده که در طول خواب ما تمرین میکنیم. کلمه rehearse به معنی تمرین کردن، practice، همه یادگیریمون رو در طول روز و assignش میکنیم. assign یعنی اختصاصش میدیم، مرتبطش میکنیم، میفرستیمش به اصطلاح به long-term memory. شاید خیلی هاتون شنیدید که بهتره که مثلا نمیدونم در مورد یادگیری در خواب یا قبل از خواب باید سری چیزا رو بخونیم. شاید از نظر علمی درست باشه، البته unfortunately I really don't know، ولی بر اساس این جمله شما میتونید امتحان کنید. حالا من خودم معمولا کلمات رو قبل از خواب میخونم، یه دو کامل میخونم، بعد صبح که از خواب بیدار میشه میباره ریویوشون میکنم. گفته میشه که در طول خواب مغزمان کلمات رو ریهرس میکنه، یعنی تمرینشون میکنه، روشون کار میکنه. به اصطلاح درست بدنمون خوابه ولی مغزمون بیداره. خب without enough sleep we aren't able to learn effectively. خب ما اگر که ببین دوباره از یک کلمه دیگه استفاده کرد، without enough sleep
we aren't able to learn effectively. من چیزی که میخوام توجه شما رو خیلی بهش جلب کنم استفاده زیاد از سینونیم کلمات هست. یکی از راه‌های افزایش انسجام پاراگراف، کورنسی پاراگراف، استفاده از کلمات سینونیم هستش. اینجا استفاده شده از sleep debt، همونطور که میدونید sleep deprivation, another word, lack of sleep and without enough sleep. دقت کنید که اینا مثل یک شبکه به همدیگه جملات رو وصل کرده. من ازتون خواهش میکنم که حتما به این مورد دقت کنید وقتی که مخصوصا دارید پاراگراف توی آیلتس مینویسید. So let's go to another paragraph. Research is providing provisional insights into other areas of teenage brain development too. خب تحقیق دقت کنید که ریسرچ کلمه مفردی هست و من فعلش رو ایز میذارم. is providing insight. معمولا فعل insight provide هست. provide insight یعنی فراهم کردن یک نگرش و کلمه provisional به معنی موقتی هست. یک بینش موقتی ایجاد میکنند، یک نگرش موقتی. provisional فعلا هستش ولی ممکنه در آینده تغییر کنه. Into other areas of teenage brain development. حالا وارد قسمت‌های اریاهای پیشرفت مغز نوجوانان هم شدن. Until recently, many researchers believe that most important brain development took place in the womb and during the first 3 years of life. تا همین اواخر بود که until recently یعنی همین جدیداً خیلی از ریسرچرها معتقدن که مهمترین پیشرفت مغزی took place یعنی اتفاق میفته در رحم مادر ووم و همچنین در طول 3 سال اول زندگی انسان during the first 3 years of life. However, هرگاه من however داشتم، این however خیلی مهم هستش بچه. هرگاه من however داشتم دقت کنید که مین آیدیا اینجا من دارم باکسر رو پیدا میکنم اینو هایلایت کنم براتون. مین آیدیا میره تو قسمت دوم قرار میگیره، یعنی که یه چیزی اون بالا گفته اما a large scale study of 145 children and adolescents carried out by Dr. Jagide and colleagues at the National Institute of Mental Health has shown that the teenage years are also an important period of brain development. خب a large scale study خیلی کلمه خوبی هستش به معنی به جایی که بگیم a lot of study یا mini study میتونم از ترکیب a large scale استفاده کنم. خیلی کلمه اکادمیک هست یعنی مطالعات خیلی زیادی نشون دادن که حالا روی 145 تا بچه و همچنین adolescent یعنی نوجوان که کلمه دیگه هستش به جای در واقع تینیجرز و این حالا توی هایفن توضیح داده که این مطالعه توسط چه کسی برگزار شده، اجرا شده. carry out معمولا فعل carry out رو من برای چی استفاده میکنم؟ برای استادی استفاده میکنم. carry out is carried out البته توسط اینا برگزار شده. has shown that که سالهای نوجوانی teenage years are also an important period of brain development. We know that the brain overproduces lots of new brain cells. ما میدونیم که brain overproduce میکنه که در واقع پروفیکس over وقتی اول فعل میاد یعنی پیشوند over یعنی خیلی زیاد تولید میکنه، تعداد زیادی سلول مغزی رو. Then during the teenage years, it prunes away any cells that are unused. بعد چی میشه؟ در طول اون سالهای نوجوانی prune away میکنه هر سلولی که استفاده نمیشه ازشون. حالا دقت کنید اینجا کلمه prune away رو من دارم بهتونم معنیشو نمیگم، میخوام که خودتون حدس بزنیم. This trimming of brain cells has prompted scientists to propose a use it or lose it theory of brain development. حالا این تریم کردن، من اینجا تریم رو بلدم. چرا بلدم؟ چون توی گوشیم بارها تریم میکنم، عکس‌ها رو تریم میکنم یا کراپ میکنم یا با نرم افزارهای مختلف. تریم یعنی حذف کردن، کات کردن، کراپ کردن. حالا این تریم، این حذف کردن سلولای مغزی پرومپت کرده است، تشویق کرده از دانشمندان رو که پروپوز کنن، پیشنهاد بدن یک تئوری به اسم
use it or lose it. استفادهش کن وگرنه از دستش میدی. خب حالا من prune away معنیش چی شد بچه ها؟ چون this trimming من اول جملم دارم و this trimming برمیگرده به جمله قبل و trimming هم میشه یعنی حذف کردن، پس اونم میشه حذف کردن eliminate. alright؟ پس در طول سالهای نوجوانی مغز ما prune away میکنه سلول هایی که استفاده نمیشه، یعنی حذف میکنه. prune away trim. Guide believes that which leisure activities teens participate in during these years, from playing video games to undertaking more demanding hobbies such as photography and karate, determined which connections survive into adulthood. خب خیلی جالب میگه که این دانشمند میگه که این که کدام leisure activities فعالیت های وقت آزادمون رو ما شرکت کنیم، participate کنیم در طول این سال، حالا چه میخواد ویدیو گیمز باشه یا بیایم توی هابی های خیلی چالشی تر، همون های فلو اکتیویتیز ها مثل عکاسی یا کاراته، این مشخص میکنه، تعیین میکنه که کدوم کانکشن در دوران ادالتهود ما، بزرگسالی ما سروایو میشه، یعنی باقی میمونه. دقت کنید که من برای هابی از فعل undertake استفاده میکنم. undertake a hobby یعنی در واقع چی میگن؟ این هابی رو اجرا کنیم یا قبول کنیم، انجامش بدیم. به جای do a hobby میتونین undertake a hobby استفاده کنید. و کلمه demanding هم برای هابی خیلی کلمه خوبی هست. The undertake demanding hobbies. For example, teenagers should try the best to undertake demanding hobbies. یعنی سعی کنن هابی هایی که ذهنشون رو درگیر میکنه انتخاب کنن، نه هابی های راحت مثلا تماشای تلویزیون، دیگه demanding نمیشه. Meanwhile, in Boston, researchers in the laboratories at McLean Hospital are carrying out exploratory research on how the teen brain processes facial expressions. من وقتی که از لینکر meanwhile استفاده میکنم میخوام یه چیزی همزمان با اون تحقیق قبلی رو توضیح بدم که این تحقیق هم تحقیقات مربوط به ذهن نوجوان ها، یعنی همزمان با تحقیق قبلی توی بوستون ریسرچرها در آزمایشگاه حالا مکلان carry out کردن. دقت کنید ما برای ریسرچ از فعل carry out وقتی میخوایم محققان تحقیق کردن they carry out research on یعنی درباره در مورد کلمه exploratory که معنی کشفی میده، اکتشافی میده، یک تحقیق اکتشافی کرده درباره اینکه how the teen brain processes facial expressions، اینکه چطور مغز نوجوان ها پروسس میکنه اکسپرشن ها یا حالات صورت، مثلا من اخم کنم، بخندم، تعجب کنم، اینو در واقع کشف کردن. The researchers found that the teens used a different part of the brain than the adults when processing the picture. خیلی جالبه، این ریسرچرها فهمیدن که تین ها از بخش دیگری از ذهنشون، مغزشون استفاده میکنن نسبت به ادالت‌ها موقع پروسس کردن تصاویر. This، دقت کن دوباره از this، این حالا تحلیل متفاوت مغز resulted in them misreading the emotions being expressed، باعث شده که resulting معنی باعث شدن میده و این حرف اضافه است، یعنی من پشت سرش باید gerund بیارم، ing بیارم، اگر نیارم از نظر گرامری اشتباه میشه. پس اگر میخواین ریزالت این رو به معنی کاز یا باعث شدن استفاده کنید، یادتون باشه بچه ها که باید جرند بیارید. پس میگه این باعث شده که اینا misread ایموشن کنن، یعنی ایموشن رو، عواطف رو اشتباهی بفهمند. alright؟ دچار سوء تفاهم بشن. عواطفی که البته اکسپرس شده دیگه، being expressed یعنی بیان شده. Teen brains showed more activation in the brain circuits than that respond emotionally. یعنی اینکه مغز نوجوانا نشون میده اکتیویشن بیشتری توی در واقع مدارهای مغزیشون و بیشتر respond emotionally میکنن، یعنی به صورت عاطفی بر اساس احساساتشون respond میکنن طبیعتا. In other words، من از این other words استفاده میکنم برای که بتونم بیشتر توضیح بدم. اوکی؟ شما مثلا یه جمله میگید
مثلا میگید که خب نوجوانا respond emotionally میکنند، خب بعد احساس میکنید که it's not enough and you have to explain more. بنابراین میاد یه لینکر in other words میذارید بین دوتا جملتون برای اینکه به اگزامینر بگید که خب حالا من میخوام بیشتر توضیح بدم. The teens' responses were more like gut reactions. یعنی جوابهای teens بیشتر شبیه عکس‌العمل‌های احساسی و لحظه‌ای هست در واقع. یه چیزی که میخواستم بهتون بچه بگم اینه که شما سعی کنید که وقتی دارید مخصوصا مینویسید فلکسیبلی از کلمات استفاده کنید. یعنی چی؟ مثلا اینجا نویسنده از respond استفاده کرده ولی توی این جمله از response استفاده کرده، یعنی اینجا فعلشو گذاشته اینجا اسمشو گذاشته و این نشون میده که من توانایی اینو دارم که flexibly use the words. That's very important توی مخصوصا توی writing. خب adults on the other hand process the facial expressions using the prefrontal part of the brain. حالا on the other hand بچه ها برعکس بعضی اوقات تو فارسی on the other hand رو ما معنی به علاوه میکنیم ولی on the other hand تو انگلیسی تضاد رو نشون میده. یعنی adults برعکس حالا نوجوانا facial expressions و حالات صورت رو با استفاده از prefrontal part of their brain تحلیل میکنن، یعنی بخش در واقع prefrontal مغزشون. This area حالا راجع به این prefrontal area داره صحبت میکنه is responsible for the executive functions. مسئول کارهای اجرایی هست executive functions مثل including planning, decision making, reasoning and judgment. مثال های خیلی خوبی برای چی استفاده شده؟ برای executive functions کارهای اجرایی مثلا برنامه‌ریزی یا تصمیم گیری یا به اصطلاح تحلیل منطقی یا قضاوت. دقت کنید که همش اسمه دیگه، یعنی ساختارها ساختارهای موازی هستن، بهشون میگیم تو انگلیسی parallel structures. parallel structure چی هستش؟ من مثلا اینجا باید اسم بذارم چون بعد از including هست، بقیه‌اش هم همه باید اسم بیاد. اوکی؟ The researchers speculate that this area regulates the more emotional part of the brain and helps to control reactions. خب ریسرچرها فهمیدن که این اریا regulate میکنه، منظم میکنه در واقع قسمت عاطفی مغز ما رو و باعث میشه که ما ریاکشنمون کنترل کنیم. یکی از دلایلی که ادالتس ها بیشتر ریاکشن هاشون رو کنترل میکنن و نوجوانا گات ریاکشن دارن این هستش که توی ادالتس prefrontal part of their brain اکتیو تر هستش و برای نوجوانا هنوز رشد نکرده. بنابراین اگر میبینیم که نوجوانی اطرافمون هست و یک سری اعمالی انجام میده که شاید به نظر ما عجیب هست، واقعا باید بهشون حق بدیم به خاطر اینکه پروسسی که انجام میدن تو مغزشون اصلا این قسمت اکتیو نشده که بتونن منطقی عمل کنن. The fact that the teen brain is not interacting with the emotional region in the same way as the adult brain could provide clues to understanding adolescent behavior. خیلی قشنگه بچه‌ها، به خاطر اینکه واقعا از نظر علمی هم ما رو provide insight میکنه برای ما، یعنی یک insight، یک نگرشی رو ایجاد میکنه اینکه ذهن بچه‌ها، ذهن نوجوانا is not interacting، یعنی ارتباط برقرار نمیکنه با بخش عاطفی مغز، اون emotional part، همون prefrontal area، به همون صورتی که in the same way as the adult، به همون صورتی که یک adult داره چیز میکنه، interact میکنه. So it could provide، دقت کنید که میگه could، ممکن است، نمیگه for sure، نمیگه provides، میگه could provide clues. clues یعنی یک نشانه میده، یک در واقع دلیلی میده to understanding adolescent behavior. همونجور که گفتم adolescent به معنی نوجوان هست، رفتارهای نوجوانانه. And therefore, rather than expecting teenagers to act like grown-ups, parents and caretakers need to be aware that teenage brain process the world differently than adult brains.
خب بنابراین یه حالا دیگه نتیجه گیری دیگه، به جای این که ما انتظار داشته باشیم نوجوانا مثل بزرگسالها بر رفتار کنن، دقت کنید rather than حرف اضافه است به معنی به جای این که بعدش ing میاد و grown ups یک کلمه هست که میتونیم به جای adults تو رایتینگ هامون استفاده کنیم. دقت کنید کلماتی مثل adolescent به جای نوجوانا، grown ups به جای adults. خب پس به جای اینکه ما بیایم انتظار داشته باشیم اینا شبیه نوجوانا باشن، parents in caretaker که اینجا والدین و caretaker هم دیگه یه چیز شبیه والدین هستن، اونا که از بچه ها مراقبت میکنن. need to، اینجا need to معنی باید میده، بهتر است که، البته از should یه خورده درجهش بیشتر، باید آگاه باشن که، دقت کنید aware صفته با فعل to be میاد. Teenage brains process the word differently than adults brain. دیگه کاملا مشخصه. While brain researchers are full of enthusiasm regarding these new findings, they are also quick to caution against translating them into educational policies or new teaching fads without first considering whether this is truly justified. خب در حالی که این محققین خیلی خوشحالن، full of enthusiasm یعنی پر از شادی هستند، پر از هیجان هستند در ارتباط با regarding یا with respect to، دوتاشون یه معنی میدن، در ارتباط با این یافته‌های جدید خب همچنین آگاه هستن، یعنی محتاط هستن، quick to caution یعنی خیلی محتاط هستن در برابر این که قرار بدن اینا رو، این یافته هاشون رو به سیاست های آموزشی یا به اصطلاح روش های آموزشی، روش های تدریس، بدون این که اول در نظر بگیرن که آیا واقعا جاستیفای هست، آیا واقعا توجیه شده، توضیح داره یا نه. truly justified یعنی توضیح داده. منظور این هستش که حالا خیلی سریع نمیان یافته ها رو وارد آموزش کنن. من راجع به teaching fads یکم بهتون توضیح بدم بچه‌ها. فد در واقع چیزی هستش که ما خیلی مشتاق هستیم دربارش، یعنی با اشتیاق این میایم یه چیزی رو قبول میکنیم، ولی خب بعدش ممکنه که تغییرش بدیم در واقع و بیشتر برای مدت کوتاهی هستش. خب اینا برعکس یه جورای کشور ما که تا یه چیزی کشف شد میان وارد آموزش میکنن، هی کتابا رو تغییر میدن، هی روش آموزش رو تغییر میدن، با وجود اینکه کشف کردن، با وجودی که از نظر علمی تحقیق کردن، ولی خب سعی میکنن کوشش باشن در قرار دادن این یافته به درون برنامه‌های آموزشی. یعنی مثلا الان متوجه شدن که تینیجرز باید یه خورده دیرتر از خواب بیدار بشن تا اون کمبود خوابه ایجاد شه، ولی بازم هنوز مدرسه هاشون زود شروع میشه. One point that all researchers agree on is that the most constructive thing adults can do to ensure healthy brain development in their children is to spend loving quality time with them. یعنی یه نکته‌ای که همه ریسرچرها اگری هستن روش اینه که در واقع مؤثرترین constructive، خیلی کلمه خوبی، یکی از کلمات مورد علاقه من هست، constructive یعنی سازنده ترین، متضادش هم میشه destructive یعنی مخرب ترین. خب سازنده ترین چیزی که adults میتونه انجام بده اینه که اینشور کنه، تضمین کنه پیشرفت ذهن سالم در نوجوانا رو. چجوری؟ by spending loving quality time with them. سعی کنه که در واقع quality time یعنی وقت خیلی خوب رو با بچه ها بگذرونه. quality time وقتی هستش که ما خسته نیستیم. دیدید من به عنوان مثلا مادر اگر آخر شب بیام با بچه‌م وقت بگذرونم خب دیگه فایده نداره، همون خسته است هم من، ولی اگر مثلا صبح باش وقت بگذرونم این میشه quality time. در هر صورت یکی از بهترین کارها میتونه این باشه. حالا بچه متنمون تمام شد، ولی اینجا یه تئوری بود که من خیلی دوست داشتم راجبش باتون صحبت کنم. اینجا use it or lose it theory. این در مورد، من اینجا قرمزش میکنم که شما ببینیدش، در مورد لغت هم خیلی میتونیم ازش استفاده کنیم. قبول داره use it or lose it، یعنی شما از لغات استفاده کنید، در غیر این صورت از دستش میدید. مثلا من الان کلمه prune away رو
بلدم. so pronoun رو می نویسم، امروز باش جمله می سازم، فردا باش جمله می سازم، پس فردا باش جمله می سازم. یکی از خواهش هایی که من از شما دارم اینه که بچه با تعداد لغات محدود کار کنید. نیایید 1000 تا لغت بنویسید و انتظار داشته باشید همه اون لغات رو هم توی رایتینگ سپیکینگتون استفاده کنید. هر روز 10 تا لغت، امروز نمیدونم حتی 5 تا لغت، 5 تا لغت ادوانس، مثلا پرونوی، پرومپت، نمیدونم undertake demanding hobby. سعی کنید به صورت چانکی بنویسید. خب 5 تا لغت رو اینجا روی برگه بنویسید برای خودتون مثلا اینجوری و بعد این 5 تا لغت رو بارها در طول روز تکرارش کنید. فردا دوباره باهاش جمله بسازید با 5 تا لغت بعدی. این باعث میشه که خیلی پیشرفت کنید و لغت تو ذهنتون بمونه. خب بچه‌ها درسمون تمام شد. یکم کالیکیشن هم با هم دیگه کار کنیم. ما کلمه alien داشتیم که گفتیم که teenagers sometimes turn into somehow alien. یه جورایی teenagers ها شبیه alien میشن بعضی اوقات، انگار که اصلا نمیشناسیمشون، اون بچه دوست داشتنی گذشته دیگه نیستن. خب حالا با alien که به معنی چی میگن آدم فضایی میده دیگه. alien words یعنی جهان عجیب غریب یا جهان آدم فضایی، یا alien attack باز مشخصه دیگه، حمله آدم فضایی. alien abduction آدم ربایی آدم فضایی. abduction اینجا معنی آدم ربایی میده. با کلمه consequence جمله بسازیم. توی درس گفتیم که این کمبود خواب serious consequence داره، یادتونه؟ خب میتونیم بگیم natural consequence یعنی عواقب طبیعی، direct consequence یعنی عواقب مستقیم، inevitable consequence عواقب غیر قابل اجتناب. اینا رو میتونیم با کلمه consequence استفاده کنیم. یک کلمه دیگه داشتیم constructive، همون کلمه که گفتم من دوستش دارم، به معنی سازنده، که گفتیم که در واقع نوجوان‌ها والدین باید constructive باشن در این مورد با گذراندن زمان خوب با بچه‌هاشون. حالا میتونیم بگیم constructive dialogue یعنی مکالمه سازنده، constructive approach دیدگاه سازنده، constructive criticism نقد سازنده که همش خیلی خوبه، یعنی یکی از کلمات واقعا جالبه توی انگلیسی. یک کلمه دیگه داشتیم enthusiasm که گفتیم که ریسرچرها درسته خیلی full of enthusiasm هستن اما خب یه خورده cautious هم هستن. با کلمه enthusiasm که معنی اشتیاق میده، youthful enthusiasm یعنی اشتیاق جوانی، initial enthusiasm اشتیاق اولیه، infectious enthusiasm یعنی اشتیاق مصری. مصری یعنی چی؟ یعنی من اگر اشتیاق داشته باشم به کناری من منتقل میکنم. کلمه بعد که داشتیم توی این درس executive بود که در واقع executive به معنی اجرایی بود. گفتیم که مغز ما executive function، یه قسمتی از مغز ما مسئول executive functions هست. خب executive function رو داریم تو متن، حالا باهاش میتونیم executive decision بسازیم یعنی تصمیم اجرایی، executive power قدرت اجرایی، executive action عمل اجرایی. یک کلمه دیگه که داریم habit هست که بلدیم به معنی عادت، eating habits, annoying habits, nervous habits عادت خوردن، عادت آزاردهنده، عادت عصبی. بعضی اوقات ما عادت‌های عصبی داریم مثلا bite or nails میکنیم. کلمه بعد leisure به معنی وقت آزاد، leisure همون معنی free time میده، leisure facilities یعنی امکانات رفاهی دیگه، leisure activities کاری که به حال تو وقت آزاد میکنیم، leisure time کلا به معنی وقت آزاد. و کلمه بعد prompt به معنی تحریک کردن، تشویق کردن، encourage کردن، prompt investigation یعنی تحقیق، یعنی مثلا میگیم که من یه مقاله میخونم و it prompt me to further investigation باعث میشه که من بیشتر بررسی کنم. prompt question یعنی ایجاد کرد یک سوال رو یا تحریک کرد یک سوال رو، مثلا من یک جمله میگم و این prompt question میکنه و دانشجوی من میاد سوال رو مطرح میکنه. prompt decision یعنی یک تصمیم رو در واقع تحریک میکنیم، باعث میشیم که یک تصمیم صورت بگیره. prompt کلا کلمه خوبی. مثلا ما توی IELTS writing prompt داریم. یعنی چی؟ یعنی یک تاپیک به ما داده میشه
و این تاپیک ما رو پرومپت میکنه، یعنی تحریک میکنه که تشویق میکنه که ما بنویسیم. اون بهش میگیم رایتینگ پرومپت. امیدوارم که تحلیل این درس رو هم دوست داشته باشید و براتون آرزوی موفقیت میکنم. حتما کانال یوتیوب رو به بقیه دوستانتون که فکر میکنین به دردشون میخورین آموزش معرفی کنید. من معمولا حالا زیاد روی یوتیوب تبلیغ نمی کنم، به خاطر که فکر میکنم که این چیزی هستش که بچه ها باید خودشون بهش برسن. توی گروه تلگرام عضو بشید، اونجا رایتینگ بنویسید و رایتینگاتون رو ارسال کنید. براتون آرزوی موفقیت میکنم. تا درس بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم.